retouch است که لازم استشارش تمام استشارش نشته است کدام طریق و کدام استپس است که میتونید فیس ساخت کنید. بسیار اپشن های اول روزای بسیار اساس سکار یوز میشه، کالم استریم تول استفاده که داشت تول است. خب سکار بنده یک لایت مثال ما این فوتو دوباره بلیز فوتو کرده آردو فوتوش یک سیم میشه اپلای بشه. خب بلیز فوتو کرده سکار اپلای نموری اولی که تمام چیز رو دوپلیکیت لیر نو جورنم هاید نم مثال بلیز نوشته سکار بلیز سکار ما باید ایمیج رفته اکسپنس سکار میشه here گرفته اگر تو سون طرف تا آوردی از بخش دارکنس تو زیاد میشه مثلا که دارکنس اوورال زیاد شد اگر این سون طرف بالا آوردی دارکنس تو زیاد میشه فقط جایی که دارک است وایت میشه. خب اگر ما خواهد کنسل کنم پایین شد از وسط میتونه که آل سال بلیه تمام کنم ما تانی لازم لایت نوا این لازم نسبتا اوکی باز یک دیگه مورم لیول پایین میکنم نسبتا لایت نوا نظر دیگه مانیتور ما نظر دینی مانیتور که بلیش کارمونم جواب میشه لازم اسکرینایش فرق داره دیگه سال تانی نظر لایت میشه باز میتونی که دیگه کلر رو مثال کم از نظر سرخی یا زردیش بگم کم زیاد است ما مورم کنترل از این طریق از بخش ماستر از مثال 4 کلر است CMYK و RGB کلر است مثال اینی RGB سه CMYK ساین مگنتا یلو و بلیک در بخش وایتنس دارکنس است. خب ما مورم باز بخش از این میگرم فقط رد از این کم یا که ماستر میگرم فقط سرچشن از کم میشه این حالت کم یا یک سرچشن زیاد کم میشه این حالت بسیار کم فرق داره باید بسیار کم فرق دیزیا پیدا خب یک دوپلیکیت دیگر لیر کاپی کنترل جیسه دوپلیکیت کاپی شده ایر بدهش مثال ما این فا کالن استیم تول یوزم کالن استیم تول نام میدیم کالن استیم تول مثال ایر بدهش کالن استیم میری شارتکت شده اس اپستر بای چند بگرم به اینجا بیسته الا 25 20 الا 25 خب این رنج بود که تو آلت گفته کاپی پیست بکنه مثال ما از یک جای کاپی در جای پیست مثال ما از یک آلت گفته کاپی پیست شو آورلی مو شو است سه آورلی مو شو ما میرم هایت مزامه سیتینگ رو خودش رو فلش رو هایت آلت گفته کاپی پیست این چیز رو تکرار میشه دوبلی آلت مثال که سایر از پیش تو خراب نکنه یعنی مانیتور سل کنه پورتر است چون ما نظر دیزه مانیتور دارم من سال قدی بینی باید اسپیس خلاص نکنه ماوس رو که بلدیزی که برش را سایش را کلان کنی قوس واز بس نمیتونی سایزش را کلان بزنی با علاوه ازو رایت آل تگرفت رایت کلیک نی لیفت رایت سه یا رایت تو لیفت شیک بلی اپ اند داون سل بلی هاردنش سافنش کار هاردنش باید 0 باید 3 ازی بخشی ریتش خب تاین اندازه آل تگرفتم بسیار کمال کالکا کنسه آل تگرفتم کافی پیست بسیار باز برش بزن کلام مثلا که اوریجنال سایه که هسته اسپیچ از سر خراب کنیم مثلا که اینجا آل تگرفته از اینجا کافی بلیزی نرسه چون اینجا سایه زمینه تقریبا من از بالاوی رنگ پیس بینی و کلا زیاد فرق درسه مثلا که زیاد اسپیچ رو خراب نشه شدن می‌بینید مثلا سب کنید
تمام. Sen yani lazım bu fizik kartı. Hayır benim sana fazla bir şekilde test çıkarsa başta. Sen iyi çıkanmadan arkadaşlar macerayla duvara kontrol. Zaten iyi lazım sen. بسیار حرکت فیس میکنه دیگه چیزی فقط کار بیست آپشن دیگه هست باز مایر میرم یک دونه دوبلیکیت کاپی میکنم چون رنیم چیز در نامی داشت یا بام طول هر دونه میشه کنیم داشت خب داشت رو شارکار چیز بود پوسه از این بخش داشت رو گرفته او شارکار میشه خب این کسی بلده وایتنس بسه اسپوجر فرش از کم گرفته خوب تر لایت مثال ما میگیم که مثال خواهش یا دیگر آن لایت زیاد فقط نمیدونه چی بزنه کم لایت بله اینجایشن کم لایت کنم زیاد میگیم زیاد لایت کنم چون منها نسبتا خوب است خب خیلی مایه منه خیلی هم نسبتا خیلی های کلام نیست کم نسبتا این وضع میشه خیلی های حال بریم از این طریقه بعضی بعد دیگه خاص باردر مادر میگه چهار میشه میگه مایه میگه مثال چیز کنم شو تمامش میگه کنترل گرفتم مارجن کنترل چیز کنترل این واسه باز کنترل چه دوپلیکیت کاپی کنترل چی یک گونه بک‌گراند گرفته بلر مثال از اینکه بلر از زیاد میشه لنز بلر میشه لنز بلر ما تعداد بلر میشه زیاد مثلا این حالت لنز بلر میشه بک‌گراند باز بلر خواست دوباره پاک نیست کن کنترل دوری فرمایت تلگرام پایین فقط ببین به بالنر نقطه استخوان میدیم که 14 و شبیه باشه انشاءالله این مثال سفید اوکی و اندازش مثال یعنی پروژه آنالیز رو که از طریق داشت رو کالن تول و رد می‌کنیم بسیار ساده آلتر اف داریم تا فیلچن کنیم ماشین یک جاش تمام شد یعنی که تو رایت کلیک بدم فیلچن میز رو بگم به میز تمام شد